حضرت معلوم شکراب هم از قدیم الایام از ماش بابای اجدادین ترماش میراث رفت. حکمت هم که بیخته گرمی وقتی استفاده کنم دو اینجا که ماش سرخین عجیب بنک. ترکیب از نون، از چکه، از پمیدور، بادرین، بعد نمک عبارت است. طرز تیار کردنش اول ما نون گردت یکم ریزه کنم خب بعد همچو در جاگه خب بعد از وی هم چکه از آف ترکت هم دوسک وشت خب دوست است همچو در وی نمک بعد هم گردنت به طوره و گرده طوره خب بعد هم خب پمیدورت بادرین چود ریزه خب زیلین و در چیز بید ارو درون خب بعد هم دوست نمک بتره خب وی همچو به طوره خب از آخرین روغن مسکه چود کشکش خب بگرم چود به طوره خب بعد خیلی به ترکیبش یک چربی است ها و چکه درون سفیده است ها و پمیدورت بادرینگ درون ماشن چیزی است ویتامینه نمی است بعد زید سلامتی هم است فایده ناشوشتر سنوردین سرپرو دفن نوش زنود از وین وردین بعدم پتیم در شطفا بعدم شطور تا چشفتن على لشتو زوجن پتی تیدن تید قند است شکر هایی اگر بمزار نوش سبا نسبتو اگر بمزار سبا نسبتی بعدم چر شطفو چر ستفو أي درجة وقت بدم نوش خفات از من أربع خطوط متفق يريد أن يمسك أربع خطوط مسوي ما تشكل سالفة ده بيشتي وسنة بدري خميرة شاطرة بعدم روستز میچوبها بعدم تیور کرد بعدم پتی در روغن تیور که تویتی این چیز لیتیور شخصا زردین چیز اردی یا دود برنجان زنود بعدم پتیل درم یا ویرفت دوشی که کوکران بود تفوت کرده نمک خوب بعد خشوی بیخت بعد این خیدو تدوس روغن یست یه لبر بی روغن فوت شير بريش تخون رقم خدت كنين وين رقم تمسدود شیر بینو هيدي نفس الدقيق سبوت يوج ما في يوج زوزان هيت باربيزان لكن شتوك خيكان كشف سنة خيكان شتوك خيكان وش شتوك خيكان بعد لما كرديني خو بعد بدوش فتي وخذوا بلخ بدود لخ ذو بلخ اما وش تبغى مو فراغيات وش على ما يراك بعد ما بشوف خو خيتير خيفه شو بالي كتا لما كتا ولا موش ولا بيوس ولا غاردون خو بعد پیش دور بچو صرف مت ارچ سفور جو تو لا استف نخاري لا استف اتيروش فرا بعد شاي بين نمك توف بيوس ارچ سفور دوفتا خو شو بخو بروفتا حتى شدون فصل الشغل أنت دم تشكين دم لا بس نور بود اكون بود توبستون يدا شفنا جبري اما زوج جبنيس يا دويمت كسالي قند لا فويدا الو لا كومر بشان ما لا بشان فويدا